سلام، به اندیشکده خوش آمدید. در این برنامه از سلسله برنامه های اندیشکده در تلویزیون ایران فردا به سراغ آقای دکتر محمدعلی کاتوزیان رفتیم. در برنامه گذشته اندیشکده قسمت اول سخنرانی ایشون در خصوص جنبش مشروطیت ایران خدمتتون ارائه شد و در این برنامه ادامه سخنرانی ایشون خدمت شما ارائه خواهد شد. اما در قسمت دوم برنامه سخنرانی آقای دکتر کاتوزیان در خصوص ادبیات معاصر و صادق هدایت خدمت شما ارائه میشه. دکتر کاتوزیان به عنوان یک محقق درجه اول در زمینه ادبیات معاصر فارسی هم تحقیقات با ارزشی کرده که در زمینه آثار صادق هدایت، کتاب بوفکور او و همینطور فروغ فرخزاد و دیگر نام‌آوران ادبیات معاصر فارسی تحقیقات ذی‌قیمتی رو به عمل آورده که در آثار و مقالات متعدد دکتر کاتوزیان ذکر شده. در این برنامه اندیشکده نگرش دکتر کاتوزیان در این حوزه هم خدمت شما ارائه خواهد شد. با هم به تماشای بخش دوم سخنرانی دکتر کاتوزیان در خصوص جنبش مشروطه و سخنرانی او در خصوص ادبیات معاصر و صادق هدایت رو نگاه میکنیم. عرض کنم در مورد اول دیکتاتوری و استبداد، ما در واقع سه تا، اجازه بدید سیستم و من دربارشون با هم مقایسه کنم، نه دو تا. یکی سلطنت مطلقه اروپاییه که برای حکومت سلطنتی هم بود، انگلیسیش میشه دسپوتیسم یا ابسولوتیسم، فرانسهش دسپوتیسم و ابسولوتیسم، یکی اونه. این چنان که به شما عرض کردم، با اینکه این سیستم که در مجموع 400 سال در اروپا وجود داشت، ولی نه در همه جا، در انگلیس 200 سال، بیشتر اینجا روسیه بود، این سیستم سلطنت مطلقه درسته که پادشاه توش قدرتی داشت که پادشاهی های پیش ما رو دوره فئودالی نداشتن، ولی اولا یه آریستوکراسی وجود داشت که پایگاه، یکی آریستوکراسی بود، یکی کلیسا که پایگاه های اصلی دولت بود و به اصطلاح مشروعیت دولت رو تعیین میکرد و از طرف دیگه در نتیجه قدرت داشتن، یعنی دوک فلان و کنت فلان اینا رعیت نبودن. هر کسون از خودشون به قد خودشون چیز داشتن، چنان که گفتم نمیشون رفت مارشون رو گرفت، شاهنشاه بگه که ملک فلان دوک رو بگیریم برم بگیرن، یا نمیدونم سر بچهش رو ببریم برم. یه همچی اوضاعی وجود داشت و در نتیجه هم از نظر اجتماعی، یعنی وجود طبقات مستقل و بلند مدت از یک سو، و از طرف دیگه به اصطلاح چیز عکس برگردونش که چارچوب قانونی بود که مثلا پادشاه باید مشروع بود، مشروعیتش چجوری تعیین میشد و فلانی ها، مقید، یعنی اینکه همون سلطنت مطلقه به اصطلاح مقتدر که در طول تاریخ اروپا مثل اون نیومده بود و بعدش هم نیومد، مقید بود به یه چارچوب قانونی، نمیتونست هر کاری اراده میکنه بکنه.
این در مورد بنابراین اون استبداد نیست و من چنان که عرض کردم خدمتتون ملکم اصلا اون رو پیش کشیده بود میگفت بیاین یه حکومت درست کنیم مثل اونا مثل سلطنت مطلقه اروپا به جای استبداد خوب فهمیده بود تفاوت شده که یک دیکتاتوری هم چنان که اصلا از لغتش برمیاد یک رژیم و سنت اروپاییه مثلا لغتش اروپاییه دیگه فرنگیه که از دوره یونان و روم گاهی پدید آمده معروف‌ترین نمونه دیکتاتوری در روم باستان در زمان جمهوری قیصر جولیوس سزار که سنا رأی داد بهش اکثریت سنا رأی دادن که این اختیارات داشته باشه منش اختیارات بود دیگه یعنی اینکه بتونه تصمیمایی بگیره بدون اینکه در مورد اون تصمیمات به سنا رجوع کنه این مسئله دیکتاتوری بود و بنابراین هم یه چارچوب قانونی وجود داشت هم طبقات مستقل وجود داشتن تا بیان دوره های بعد از انقلاب فرانسه دیگه باز رژیم های دیکتاتوری پیدا میشن تو اروپا مثل خود ناپلئون میشه تا اندازه گفت ولی بیشتر حتی دوره اول ناپلئون سوم برادرزادهش عرض کنم که نمونه های دیگه که تو قرن بیستم بودن فرانکو که تو آخرینشون بود آخرین دیکتاتور اروپایی جنرال فرانکوی اسپانیا بود اینها حکومتشون قانونمند بود و طبقات مستقل وجود داشتن که نفوذ داشتن تو یعنی بدون مشورت با اونها خیلی کارا رو نمیشد کرد و بعد مثلا نوعی مجلس و اینا هم که داشتن منتها اگر بخوایم خلاصه بکنیم دیکتاتوری عبارت است از حکومت اقلیت یعنی که یه اقلیت از نظر تعداد کمتر یعنی اقلیت ولی از نظر کیفی مهمتر یعنی اقلیتی که مالک زمینه نمیدونم عرض کنم سرمایه داره چه جنرال فلان اینها با اوضاع احوالی که تو جامعهشون وجود داره توافق میکنن که یه نفر بزنن اون بالا که به اصطلاح از طریق اون و با همکاری با اون چیز بکنن فراموش نکنید که در رأس هر دولت مقتدری یه نفر نخست وزیر انگلیس قدرتش از دیکتاتوری فرانکو بیشتره منتها خب چیزش رو مشروعیتش رو جور دیگه تعریف میشه و یعنی واقعا اینطوره به خصوص با سیستم انگلیس رقص بده خود انگلیس چون چیز جدا نیست پارلمان جدا نیست از مجریه شما اکثریت مجلسی داشته باشین کار تمومه هیچ کاری نمیتونی بکنی میتونی به عراق حمله کنی 1 میلیون آدم اومد اینجا تو خیابون که آقا نرین حمله کنی برای اون اکثریت مجلس رو داشت مختار وقت رایش رو گرفته بود اکثریت رو داشت کرد این کار رو جمعیه معنی جواب زمینش این بود که خب دفعه دیگه رای نده ولی این نیست که مثلا اینا مختار یا رئیس جمهور آمریکا البته رئیس جمهور آمریکا به نظر من قدرتش در داخل حکومت خود چون کمتر از نخست وزیر انگلیس ولی تا اندازه میشه گفت رئیس جمهور فرانسه همینطوره این است که اینکه آدم مقتدری سر کار باشه و حقوق چیز عرض کنم که اقتدار یا چی میگن حقوق حکومت زیادی داشته باشه این همه جا پیدا میشه ولی چنان که عرض کردم دیکتاتوری حکومت یه اقلیت صاحب چیز امتیاز ولی کسانی هستن که اینا خودشون اهمیت دارن دخالت دارن شرط داره تو قضیه اونم تو دیکتاتوری هم نمیشه رفت مال یکی رو گرفت نه فقط توی چیز نمیشه گفت آه فلان تاجر رو بریم پولش رو بگیریم یا نمیدونم فلان ملک فلان آدم رو بگیریم برای که اونا خودشون شریکن تو قضیه جزء قضیه و جزء پایگاهش هستن استبداده که همه رعیتن توش همه از پسر شاه و وزیر صدر اعظم گرفته تا رعیت روستایی رعیت هم و هر وقت شاه اراده کنه میتونه بده سرش رو ببرن یا مالش رو بگیره و فقط هم شاه نبود ببینید بالاخره شاه که همه جا نبود که مثلا تو اون زمان های
قدیم که نمیدونم یه سال طول میکشه چون از این ور مملکت برید اون ور مملکت، حاکم وجود داشت، فرچیز وجود داشت، والی وجود داشت. ولی والی، مثلا والی فارس همون قدرتی رو داشت، همون به اصطلاح قدرت استبدادی داشت که شاه در مرکز داشت، به دلیل اینکه قدرت از شاه منشعب میشد. البته اگه شاه ازش خوشش نمیومد به دلیلی، میتونست بلافاصله بندازش بگه سرشم ببره. ولیکن وقتی، یعنی منظور ولایت هم اینجوری اداره میشد، اون والی هم میتونست همون جوری حکومت کنه. من یه مثال بزنم، مثلا دلم میخواد شماها بشنوید، خیلی جالب. اعتماد سلطنت یاد چنیدین دیگه، خاطرات اعتماد سلطنت، یاد داشته روزانه اعتماد سلطنت که وزیر انتباهات بود زمان ناصرالدین شاه و تقریبا رئیس دفترش بود، هر روز میدیدش، گزارش میاد به اشراج به روزنامه ها و فلان ها، و آدم خیلی باهوش و با فهمی هم بود. این اعتماد سلطنه توی یادداشتاش نوشته، یادداشت روزانه است، فلان روز فلان اینجوری، نه خاطرات که از بعدن چیز کرده، نوشته که من دیروز یه آدمی رو دیدم، کجا میگه، خلاصه همون جاها دیگه، مثلا تو دربار یا فلان، قیافش به نظرم آشنا اومد ولی به جا نیوردم. پرسیدم این کیه؟ گفتن قوام الملکه. قوام الملک شیرازی شما باید شنیده باشین دیگه، مقتدرترین چیز عرض کنم که زمیندار فارس، که ضمناً نوعی ریاست چیز ایل خمسر هم داشتن، اشعار خمسر رو مثل چیز بود به اصطلاح افتخاری، قوام الملک شیرازی. گفتن اینه، این قوام الملک متوجه شد. چی شده در این اینجا چی کار میکنه؟ گفتن رکن الدوله والی فارس با این بد بوده، وقتی رفته اونجا والی شده، اولا قوام الملک بزرگترین زمیندار فارس رو خوابونده، 100 تا چوب پاش زدن به کف پاش، بعدم انداخته زندان، بعد برداشته نامه نوشته به شاه و امین السلطان چیز صدر اعظم عطابک، گفته که شما جان و مال این آدم رو در اختیار من بذاری، من 100,000 تومان به شما میدم، 30,000 تومان به ولی بشی صدر اعظم. قوام الملک شیرازی رو جان. بعد اعتماد سلطنه نوشته که مگه الان این روزا چیز دوره فتحعلی‌شاه است که نوع چیزها رو چیزهای بسیار کارمندهای ارشد دولت رو با هم بفروشن، همینجوری نمیشه، صدای اروپایی ها در میاد، نتونست فقط قوام الملک رو بخره، صدای اروپایی ها نتونست قوام الملک رو بخره. یعنی شما فکر کنید صحبت سال 1880 بزرگترین، یعنی منظورم اصلا متصور بودن این قضیه است. حالا به قول اعتماد سلطنه از ترس اروپایی نفروختنش، ولی اصلا متصور بودن اینه که شما بزرگترین زمیندار ایالتی رو اولا بخوابونید 100 تا چوب 500 تا چوب به کف پاش بزنید بدون اینکه بتونه از خودش دفاع کنه، محاکمه باشه، چیزی باشه، بندازید زندان، بعدم بنویسید آقا اینو به من بفروش. دیکتاتوری اینجوری نیست. اونو عرض کردم، ببخشید حواسم رفت، اونو عرض کردم به خاطر اینکه مشروطه مشروطه نشد، مشروطه تبدیل شد به هرج و مرج، و این واقعا اینطوره. شما برید باز با ادبیات اون زمان که ببینید چه خبر بود، که هر روز هر حادثه، نه فقط باز میگم ایالات ولایت، تو خود شهر، شهر تو اصفهان، میگم تو تهران، تو فلان، سر نون، سر نون چی چی قیام میشد، نمیدونم میخوان، و کار به جای محمد مردوخ کردستانی، تاریخ اون دوره رو خودش همزمان بوده، هم مورخ اون دوره است، یعنی منظورم اینه که کسیش که دوره رو لمس کرد، میگه سلب اعتماد از مشروطه شد، یعنی کلماتش سلب اعتماد از مشروطه شد.
هر جا قتل و غارت میشد میگفتن مشروطه شد فلانجا. یعنی کار به اینجا رسید که فلانجا قتل و غارت شد میگه مشروطه شد. و عرض کنم حضورتون که میدونید که اصطلاحاتی درست شد همون سالها. اصطلاحات یارو به مشروطش رسید، نمیدونم ناصرالدین شاه شد شاه شهید. عرض کنم حضورتون که شما به سال 3300 3301 3304 چند سالی که رضا خان اول وزیر جنگ بود، بعد رئیس الوزرا بود، بعد شد، شما میبینید که روشن فکری تراز اول مملکت داره اصلا صریحا و با افتخار میگه ما باید دیکتاتوری داشته باشیم. یعنی آدم مثل علی اکبر داور برای اینکه تو روزنامه‌اش می‌نویسه آقا این مملکت دیکتاتوری لازم داره، لغت دیکتاتوری. البته اونا می‌فهمیدن دیکتاتوری یعنی چی، حساب باقیش نکرده بود که به خودشون به سر خودشون اومد. توجه می‌کنید این مملکت، مجله فرنگستان، مجله دانشجوهای ایرانی در برلین همون موقع دیکتاتوری لازم، نمی‌دونم فراج الله خان بهرامی رئیس دفتر رضا خان وقتی رئیس الوزرا بود و حتی وزیر جنگ بود، چون روشن فکر بود، زمین اهل قلم بود و فلان، ورزشته بود، توی روزنامه ها چیز گذاشته بود به اصطلاح، اصطلاح رو دوست ندارم ولی میگن اقتراح، که به نظر شما آی مردم، یعنی که روشن فکر ها دیگه، چه چیزی شما ایدئالتون چیه؟ ایدئال منظور بود این بود که بنویسی ایدئال هم دیکتاتوریه، که عشقی اینو لو داد، میگه آقای برنامه منظور شما میگم طرفدار دیکتاتوری من نیست. این تنها کسی بود که ایدئالش دیکتاتوری نبود و بیزاد هم نبود که کشته شد به زود. یه همچی بعد اینجوری رفت مشروط هرچنین ما خودمون کردیم به عبارتی، یعنی عدم بلوغ و عقب ماندگی سیاسی جامعه که ما مرتب میکنیم و مرتب هم درس نمیگیریم. میدونی یه چیزیست که اصلا گفتین که علت خودکامگی دولت در ایران به این برمیگرده که طبقات اجتماعی شکل نمیگیرد، یا کراراً در جاهای مختلف گفته شده که قانون مشکل اصلیه و در ایران قانون نبوده شکل نگرفته ولی در اروپا شکل گرفته. حالا الان سوال پس به اینجا منتقل میشه که خب چرا در ایران قانون شکل نگرفته و در اونجا شکل گرفته؟ یعنی حالا ما میفهمیم که چرا هرج و مرج داریم و چیز و وضعیت ایران اینجوریه و دوره ها کوتاه مدت، خاطر اینکه قانون نبوده، طبقات نبوده، ولی سوال به اینجا منتقل میشه که خب چرا طبقات شکل نگرفته؟ بله، اون البته راجبش تئوری‌های گوناگونی میشه داد. من اول این نکته رو به شما بگم که چیزی که این موضوع نسبت به اصل قضیه چه اهمیتی نداره، یعنی اینکه اصل قضیه اینه که ما ببینیم جامعه چه خصوصیاتی داشته تا اینکه چطور شد که اینطور شد. اون یعنی اینکه این یک کنجکاوی آکادمیکه و جواب دادن بهش هم کار آسونی نیست. من جواب دادم بهش ولی به معنی فرضیه. مسئله اینه که شما اگه برگردید به دوره باستان شما قیاس بکنید سیستم یونان با سیستم ایران. یونان یه کشور کوچیکی بود که اصلا چیزی نبود، ایران یه امپراتوری عظیم بود و خودش اصلا قابل تعامله که اون امپراتوری عظیم نتونست به این جماعت مسلط شه، خودش قابل تعامله. و سوالی که چرا؟ ببخشید گفتم که این خودش قابل تعامله که چطور مثلا امپراتوری عظیم هخامنشی نتونست یونان به زانو در بیاره، یونانی که قدرتش 1000 هم نبود. ولی گذشت اینو هم به اصطلاح به عنوان چیز گفتم، نوعی به اصطلاح ایندیکیتر. ولی شما وقتی اون دو تا سیستم رو مقایسه میکنید میبینید که تو این سیستم طبقات مستقل وجود دارن، توی سیستم یونان طبقات مستقل وجود دارن، چیزی وجود داره اصطلاح چی بهش میگیم کاتگوری وجود داره به اسم شهروند. این شهروند تا 50 سال پیش این لغت وجود نداشت در فارسی، چون شهروند وجود نداشت هیچ وقت.
منظور سبرن سیتیزنه دیگه، سیتیزنه که فرانسوی میگن سیتوائن. این لغت از اصلا و تمام کانسپتش از یونان اومده. به نحوی که دوست از دست رفته بنده مرحوم دکتر حمید عنایت وقتی که کتاب سیاست ارسطو رو ترجمه میکرد به فارسی، مسئله واسه شده بود که سیتیزن چی بنویسه. جامعه ای که اون داشت، اون زبانی که اون داشت، سیتیزن نداشت. در نتیجه لغت شهروند رو اختراع کرد آقای عنایت. چی بگیم؟ رحمت الله علیه یا علیه الرحمه. برای اینکه اصلا یه لغت ساخته که حالا همه دارن استفاده میکنن و خوب میکنن. درسته؟ اینا من دارم در اطراف موضوع صحبت میکنم. توجه میکنی؟ اگه اونجا شما تو یونان شهرمند داشتی، تو ایران همه رعیت. و شهرمند کسی بود که حقوق مستقل داشت، آدم مستقل بود، نمیشد جونشو همجوری گرفت، مالشو نمیشد گرفت. برا یعنی من جاید من به تفصیل این موضوع جواب اون سوال دادم. اگه بخوام وارد اون بشم خیلی طول میکشم. جدی میگم من. نامه های هدایت جزء مهمی از آثار و ادبیات اوست و نه فقط به خاطر نثر و زبان و قلمشان و طنز و تمثیل و هجو و استهزایی که در چند مورد در شیرینی و نیش، در شیرینی و ظرافت و زیبایی یا در خشم و خشونت و بیتابی، حتی از فرازهای توپ مرواری و وقصه‌ها و حاجی آقا در می‌گذرند، بلکه به این دلیل که برخلاف ادبیات تخیلی او مستقیما آرا و احساسات و عواطف و نظرات او را بیان می‌کند. یعنی اگر چه باز هم آنچه در این نامه‌ها می‌خوانیم عین آن احساسات و عواطف نیست، چون عین آن فقط در ذهن خود او بوده و آنچه ما می‌خوانیم فقط دریافتی است از عین ذهنیات او. اما اینجا دیگر راوی مسلماً خود هدایت است، نه بوفکتور. و به این جهت نامه های او برای نزدیک شدن به درک نسبتاً واقع بینانه از شخصیت او، یعنی از روحیات و خلقیاتش، مؤثر است و بیشک از داستان های او مؤثرتر. تنها اثر دیگری از او که از این نقطه نظر با نامه هایش قابل قیاس است، پیام کافکاست که تقریبا تماما قیام هدایت است، اگرچه به احتمال زیاد خود او از این آگاه نبوده و گمان می‌کرده دارد قیام کافکا را می‌نویسد. و البته در بعضی کلیات، اما فقط در بعضی کلیات، قیام او از قیام کافکا چندان دور نیست. یعنی برای حل معمای هدایت باید مسئله او را که سه وجه اساسی دارد فهمید. باید هم ادبیات تخیلیش را خواند، هم نقدهای ادبیش را، هم نامه هایش. خواندن نامه هایش که تقریبا واجب عینی است. در این 60 سالی که از مرگ هدایت می‌گذرد، به معمای او برخوردهای زیادی شده است. مثلا یک روز، یعنی 20 سال و یعنی زمان 30 سال و شاید پیشتر، هدایت شناسی اساساً مبانی سیاسی داشت، چنان که تعبیر غالب حتی از بوفکور این بود که حالت ترس و تاریکی و دلهره و خشم و درد و رنج آن را باید تقریبا فقط محصول محیط سیاسی زمان نگارش آن دانست. بعد و باز هم با تغییر اوضاع و احوال و محیط و در نتیجه مد روز، سخن بیشتر از کافکا و سارتر و کامو و اگزیستانسیالیسم و نیهیلیسم می‌رفت
بدون اینکه بگویند مثلا کافکا با چه تعریفی اگزیستانسیالیست بود و هدایت دقیقاً در چه تاریخی در خیابان‌ها و کافه‌های کارتیه لاتن پاریس با سارت خیابانگردی و کافه نشینی کرده بود که البته نکرده بود. در 10 سال اخیر که باش هدایت و آثارش مرد شده اند، در واقع علامت رو در 20 سال اخیر که باز هدایت و آثارش مرد شده اند، برخوردهای روانشناختی و حتی طرح مسائل جنسی به نسبت رواج بیشتری یافتند. و باید گفت چه عجب، چون بارزترین وجوه زندگی و آثار هدایت به ویژه روان داستانهایش که بوفکور سرآمد آنهاست، همین وجوه روانشناختی است. اگرچه هیچ آدم و هیچ اثری را هرگز نمیتوان فقط از نظر روانشناختی یا جامعه شناختی یا سیاسی یا هر چیز دیگری که فعلا مد شده است نقد و بررسی کرد، چون آدم آدم است، ادبیات ادبیات، و درست به خاطر آدم بودن یا ادبیات بودنشان در هیچ موردی فقط به روانشناسی یا جامعه شناسی یا چیز دیگر شناسی کاهش پذیر نیستند. این تخم لق را اول فروید شکست و بعد از او هم حرفه‌ای ها و هم غیر حرفه‌ای ها دنبالش را گرفتند. به هر حال برخورد روانشناختی با هدایت و کارهایش دست کم از برخورد سیاسی با آن شیوهی که مرسوم بود واقع بینانه تر است، به شرط اینکه تبدیل به کاهش گرایی، یعنی به قول انگلیسا psychological reductionism نشود. یعنی در اینجا هم باید حدود و سقوط قائل شد که غالبا نمیشود. مثلا اینکه بیایند و مثل کارهای خود فروید درباره امثال لئوناردو داوینچی و فدور داستایفسکی، الگوهای ویژه فرویدی را اغلب به ضرب و زور بر یک نویسنده و آثارش تحمیل کنند که بله پس عقده اودیپی داشت و چنین و چنان. البته فروید بود و صاحب مکتب خودش و کارش هم نقد ادبی و هنری نبود، بلکه به همه این درها میزد برای اینکه نظریات و الگوهای خود را در حوزه روانشناسی و روانکاوی نه ادبیات به کرسی نشاند. و تازه بحث و تحلیل و شیوه کارش را در 40 سال اول قرن بیستم مطرح کرده بود، در حالی که در همان علم روانشناسی با همه محدودیت هایی که هنوز دارد آنقدر پیشرفته آنقدر پیشرفته که حتی روانشناسان و روانپزشکان در رسیدن به تشخیص‌های قطعی در مورد مسائل بیماران خود سخت دقت و احتیاط می‌کنند. پس چگونه می‌توان درباره کسانی که سال‌های سال از مرده‌اند تشخیص‌های دقیق روانشناختی و روانپزشکی داد و احکام قطعی صادر کرد؟ لازم به تأکید نیست که نقد ادبی به طور کلی با روانشناسی پیوند نزدیکی دارد، چون ادبیات درباره آدم‌ها و جماعات آنان است، اما به شرط‌ها و شروط‌ها به قول خودم. یک وقتی شفیعه کتکنی کاریکاتوری ساخته بود از بعضی شیوه‌های نقد ادبی با این مضمون که این نقدها از کمون اولیه شروع می‌کردند و آخرش هم به این نتیجه می رسیدن که هدایت عقده اودیپ داشت. کاریکاتور بودن آن به ویژه در امتزاج آن است از برخوردهای رئالیست سوسیالیستی ژدانوفی و روشهای روانشناسی تحلیلی فرویدی. به هر حال دست کم امروز باید روشن باشد که هیچ چیز در متن یک اثر واضح و مبرهن نیست و فقط از روی یک متن یک اثر یا حکایات و شخصیت های یک داستان هم نمیتوان گفت که بله هدایت همجنسگرا بود. و این یکی تازه دارد شروع میشود، اگرچه زمزمه بسیار خفیف آن را حتی در دهه 1330 میشد شنید و حتی میشد خواند. نمونه چاپ شده ای را که من از این زمزمه دیده بودم در مقاله بلند پرویز داریوش بود به عنوان ادای دین به صادق هدایت، شاید فقط در یک جمله کوتاه، آن هم با یک اشاره سربسته به تمایلات حسن قائمیان. و داریوش با اینکه اشاره اش کوتاه و غیر مستقیم بود میدانست درباره چه حرف می‌زند.
ولی وقتی که میگویند، یعنی تازه تازه دارند یواش یواش میگویند هدایت همجنس باز یا همجنسگرا بود، نمیگویند که پس مسئله بسیار اساسی زن و با زن و درباره زن در روان داستانهایش، در بوفکور، در بنبست، در سقطر خون، در کاتیا، در تجلی، در عروسک پشت پرده، در آینه شکسته، در زنی که مردش رو گم کرد، در داوود گوشپشت، در مردی که نفسش را کشت، در داش آکل، در لاله و جز آن، به آنچه از زندگی شخصی خود او در این باره می دانیم تکلیفش چیست؟ یعنی آخر چطور می شود که در زندگی و آثار یک مرد همجنسگرا مسئله داشتن با زن، چه با فرشته، چه با لکاته، این همه سنگین باشه؟ اگر نصف این مسئله با مرد مشاهده می شود بسیار خوب، ولی با زن؟ ظاهراً از مطلب دور شدیم، ولی نه چندان، چون باید این حرفها را باز کرد تا اینقدر اسطوره و افسانه درباره‌اش پدید نیاید. و از جانب دیگر حرف ما درباره سنت‌ها و شیوه‌های گوناگون هدایت شناسی بود و از جمله همین برخورد روانشناختی و وجوه آن که حالا بیش از چیزهای دیگر مد شده است. اما بحث اصلی ما از اینجا شروع شد که نامه‌های هدایت از ادبیاتشان که بگذریم، حتی بیشتر از روان داستان‌هایش به درد هدایت شناسی می‌خورند و همین دلیل به درک و فهم و نقد خود آن داستان‌ها هم کمک می‌کنند. هدایت سه مسئله اساسی داشت که طبعاً با هم مربوطند: مسئله شخصی، مسئله اجتماعی و مسئله جهانی یا کیهانی، اونیورسال. مسئله شخصی به ویژه به روانشناسی فردی او مربوط است و از آن جمله آنچه به جنسیات مربوط می شود. مسئله اجتماعی این است که آن آدم با آن روحیات و خلقیات و جنسیات ایرانی است، نه آلمانی یا هندی یا چینی. و مسئله جهانی است هم به زبان خیلی ساده این است که آدمی با آن روحیات و با آن حساسیت فرهنگی و اجتماعی در مرکز برخورد قدیم و جدید و ایرانی و اروپایی طبعاً کارش می‌کشد به بحث درباره کائنات و اینکه چیست و چطور است و برای چه. این سه مسئله در آثار هدایت خاص روان داستان‌هایش متجلیه. جز این که اولاً داستان است، یعنی چیزهایی از زندگی و رفتار و عادات و اعتقادات و روحیات خلایق در آن است که به خودی خود نمیتوان به حساب نویسنده بده. به عبارت دیگر هدایت را که نمیتوان هم بوفکور دانست، هم حاجی مراد، هم مشقی یدالله، هم شریف، هم سگ ولگرد. و اصلا در محدوده خود داستان دلیلی نیست که هیچ یک از اینها باشد. ثانیاً تجلی آن سه مسئله را در داستان‌هایش وقتی میتوان دست کم تا اندازه‌ای به حساب شخص نویسنده که هدایت باشد گذاشت که در نامه‌هایش دقت کنیم و بازتابشان را در آنها ببینیم. و این نکته ما را باز می‌گرداند به کتاب 82 نامه و اهمیت آن در اینجا بی مناسبت نیست مختصری هم درباره مقوله نامه‌های هدایت بگوییم، یعنی همه نامه‌هایش. اولین نامه‌ای که از هدایت در دست است، نامه 6 اکتبر 1925 بود. در 22 سالگی از تهران به پاریس به دوستش دکتر تقی رضوی. و آخرین نامه، نامه 10 مارس است، یک ماه پیش از خودکشی در پاریس، به برادرش محمود هدایت در تهران. بیشتر این نامه‌ها به سه نفر است: به دکتر تقی رضوی وقتی که هر دو در فرانسه دانشجو بودند، و چند نامه دیگر که هدایت پس از بازگشت به تهران در سال 1930 به او نوشت. به مصطفی مینوی از هند به لندن در سال 1315-1316. و بیشتر از همه به حسن شهید نورایی از تهران به پاریس در سالهای 1324-1329. از 1900 زمانی که هدایت از 1926 تا 1930 در بلژیک و فرانسه دانشجو بود،
تعداد زیادی کارت پستال برای برادر بزرگش محمود هدایت فرستاد. این کارت ها را محمود هدایت در دو سه آلبوم بزرگ نصب کرده بود و از سر لطف به من اجازه داد تا کارت ها را بخوانم، ولی مایل نبود از آنها یادداشت برداشته شود. ولی در این اواخر جهانگیر هدایت برادرزاده هر دوشون اینها را منتشر کرد. و اینک کار پاکتامن و 82 نامه هدایت به شهید نورایی. تابستان 1356-1977 به ایران سفر کردم و گذشته از دیدار خانواده هم و دوستانم به دو دلیل. یکی از آن دو دلیل دیدار و گفتار با دوستان و خیشان هدایت بود. چون 1.5 سال پیش از این سفر شروع به مطالعه دراز مدت درباره کار و زندگی هدایت کرده بودم و اکنون وقت آن بود که با کسانی که او را از نزدیک می شناختم صحبت کنم. البته از گفتگوهای 17-18 سالگی هم با خلیل ملکی و جلال آل احمد در تهران چیزهایی به یاد داشتم و با مسعود فرزاد در لندن تا حدود 20 سالگی، یکی دو بار با پرویز خانلری و مصطفی مینوی در حدود همین سنی. سالها پس از آن جمال‌زاده تصمیم گرفت با جوان 30 ساله‌ای که در انگلیس اقتصاد درس می‌داد طرح دوستی بریزد و به قول هدایت مرا نامه باران کرد. البته من از آن نامه‌ها و بیشتر از آن از همنشینی و میزبانی و پذیرایی سخاوتمندانه جمال‌زاده سپاسگزار بودم و هستم، چنان که هدایت هم از چند نظر مدیون دوستی و مهربانی بزرگوارانه جمال‌زاده نسبت به خودش بود. و اگر در یکی دو نامه چیزی میگوید که ظاهراً 100% دوستانه نیست، فقط به خاطر کم‌حوصلگی‌اش در آن لحظه است، نه به دلیل دلگیری از او. و گواه این عین علاقه و احترامش به جمال‌زاده در خود آن نامه ها زیاد است. باری یکی از کسانی را که حتماً باید در آن تابستان می‌دیدم دکتر پرویز خانلری بود. با پاکتامن به دیدار او رفتم، چون آشنایی پاکتامن با خانلری خیلی بیش از من بود. در آن دیدار از جمله از خانلری درباره سرنوشت نامه‌های هدایت به شهید نورایی سوال کردم، چون او در سال 1334 12 تا از این نامه‌ها را با حذف بعضی کلمات و عبارات در مجله سخن چاپ کرده بود، اما نوشته بود که تعداد نامه‌ها خیلی بیش از این است. خانلری گفت که پس از مرگ هدایت و شهید نورایی این نامه ها را همسر فرانسوی شهید نورایی از پاریس برای او فرستاده بود توسط دکتر مسعود ملکی. در حدود 50 نامه بود که ما توانستیم همون 12 تا را چاپ کنیم. وقتی درباره باقی نامه ها پرسجو کردم، خانلری گفت که چند سال بعد از آن پسر شهید نورایی دیداری از تهران کرد و نامه ها را از من پس گرفت. ظاهراً فقط 50 تا از نامه ها به دست خانلری رسیده بود، چون اینک می‌دانیم که تعدادشان 82 تاست که بدون زحمت پاکدامن و موافقت بهزاد نوئل نورایی امروز در دست ما نبودند. پیشگفتار این آقای شهید نورایی، یعنی پسر مرحوم حسن شهید نورایی، بر کتاب شرحی است از سابقه و سرنوشت نامه ها و نیز آشنایی و روابط خانوادهشان با هدایت با قلم گیرا و شیطنت آمیز و گاهی حتی بچکنانه که خواننده را به یاد سبک بیان و نگارش خود هدایت می اندازد. اما همین نامه ها گواه صادقی بر این واقعیت هستند که شیطنت و بچکنی و طنز گهگاه زهرآگین هدایت نشان حساسیت زیاد، خشم و درماندگی و رنج عظیم و انبوه او نسبت به 3 چیز است که پیشتر نوشتم: حال و روز خودش، اوضاع و احوال وطنش و اجتماعی که در آن زندگی میکند و مردمی که با آنان در تماس یا همجوار و همشهری و هموطن است، و نارضایتی است از کل خلقت. یعنی مشکل شخصی و درونی، مشکل فرهنگی و اجتماعی و مشکل وجودی و هستی شناختی. مثلا در زمینه مشکل شخصی و درونی در نامه 7 ژانویه 1946 به شهید نورایی می نویسد: فقط جای خوشبختی است که با حال سگم آشنا هستید
و میدانید که نوشتن کاغذ برایم بلای عظیمی شده. و در نامه مهران 147 خود به جمالزاده میگوید: و دیگر اینکه زیاد خسته و به همه چیز بی علاقه هستم، فقط روزها را میگذرانم و هر شب بعد از طرف اشربه مفصل خود را به خاک میسپارم و یک اخوتوف هم روی قبرم میاندازم. اما معجز دیگرم این است که صبح باز بلند میشم و راه میفتم. پیش از این 2 یا 3 آوریل 47 هم به خود شهید نورایی نوشته بود: زندگی به همان حماقت سابق ادامه دارد، نه امیدی است و نه آرزویی و نه آینده و گذشته. بدن را به کثیف‌ترین ترسی میچرانیم و شبها به وسیله دور و دم و الکل به خاکش میسپاریم و با نهایت تعجب میبینیم که باز فردا سر از قبر بیرون در میآوریم. این فقط 3 نمونه بود از مشکل شخصی و درونی هدایت، آن هم فقط از همان سالها، وگرنه نمونه های آن هم در این زمان و هم پیش از آن زیاد است. چنان که در اولین نامه‌ای که از او در دست است، از تهران به پاریس اکتبر 1925، به رضوی نوشته بود که کارت پستال زن زیبایی که از پاریس فرستاده نقل می‌کنم، به درد من نمی‌خورد، چون که قوره نشده تیرگی زندگانی و بدی دوران مرا مویز کرده. اگر خواستید کارت بفرستید تاریک، غمناک و یا معیب باشد بیشتر دوست خواهم. و نامه هایی که از بمبئی به مینوی در لندن و یان ریپکا در پراگ نوشته پر است از حرف مستقیم و غیر مستقیم در همین باره ها. مثلا: حکایت من حکایت آن کسی است که دوست ها پولش را بردن و زنش را فلان کردن و دلش را، البته اون این کلمه را نوشته، و دلش را خوش کرد که پایش را از خیت بیرون گذاشت. خیالات دیگری هم از آن حساب ها که کوره با فلانش کرده بود کرده اید. این از مسائل با خودش. و اما درباره اوضاع خودش با اجتماع و مسائل اجتماع و ارتباط با مردمی که از دور و نزدیک می شناخت هم شواهد زیادی در نامه هایش هست، از اوضاع ملک و وطن گرفته تا وضع خودش در آن و با خیلی از مردمانش با رجاله ها. وقتی که داشت خواهی نخواهی از منبعی به تهران برمیگشت، به مینوی در 12 فوریه 1937 نوشته بود: از فکر مراجعت به مملکت مشتی تقی و مشتی نقی چندس هم میشود، یک نوع دگو کهنه توی حلقم میآید و در صورت اجبار به یاد آن جمله معروف تو بی او نات تو بی میفتم. در یک دنیای تازه شکست خورده و زخم برداشته و پیر متولد شدم، دنیای گند احمق، قربان عصر حجر که مردمانش آزادتر، باهوشتر و انسانیتر از این دوره خلایی بودند. حالا ببینید، از 1325-1946 به بعد بیش از پیش به جان خودش هم افتاده بودن. یعنی نه بیچاره مشتی نقی، مشتی تقی و مشتی نقی، بلکه ارباب و اصحاب قدرت از هیئت حاکمه ادبی و مذهبی و سیاسی گرفته تا هیئت حاکمه اپوزیسیون، چون همه را با خود دشمن کرده. چون آدم بسیار ساده و صمیمی بود و فکر میکرد که همه باید راست بگویند و خودش هم راست میگفت و درباره همه راست میگفت، صرف نظر از زورشان. به قول فرزاد: ساده لوحی ناپذیرا از تجارب نقش پندی، ابلهی ناموخته هیچ از گذشته روزگاری. این بود که در 19 آوریل 1947 به شهید نورایی نوشت که همه چیز این خراب شده برای آدم خستگی و وحشت تولید میکنه. باری زندگی را به بتالت میگذرانیم و از هر طرف خواه چپ یا راست مثل ریگ فوش میکنیم. چند ماه پس از آن در 11 اکتبر 47 با اشاره و ارجاع به مقاله‌ای که با تظاهر به قدردانی بر ضد او نوشته بودند نوشت: راستی وقاحت و مادر قحبگی در این مملکت تا کجا می رود؟ چه سرزمین لعنت پست گندیده ای و چه موجودات پست جهنمی بدجنسی دارد. حس می کنم که با آنها کوچکترین سنخیت و جنسیت هم نمیتوانم داشته باشم.
این شرح حال عجیب از من به قول قلم محسن احتشامی بود. این اسم را برای اولین بار خواندم، اما او خودش را دوست صمیمی من معرفی کرده بود. به احتمال زیاد نام ساختگی بوده تا هویت نویسنده یا نویسندگان پنهان بماند. اینو من اضافه کردم. به قدری دروغ گفته و بهتان زده بود که لایق بود زمامدار آینده مملکت شود. این مقاله با همکاری کیوانی و سرکیسیان و دخالت صبحی نوشته شده بود و روی سخنش با آخوندها بود، البته به منظور چاقوکشی. و ادامه می‌دهد که در این محیط بوگندوی بیشرم باید پیه همه چیز را به تن مالید. از طرف دیگر حق کاملا به جانب آنهاست. هر چه بگویند و بکنند کم است. وقتی که آدم میان رجاله ها و مادر قهوه ها افتاد و با آنها هماهنگی در دزدی و سالوس و تقلب و چاپلوسی و بیشرمی نداشت، گناهکار است. تا چشمش کور شود. پیش از این در 14 ژوئیه 1947 22 تیر 1326 به شهید نورانی نوشته بود: نه تنها خودم را تبعه مملکت پر افتخار گل و بول نمیدانم، گل و بول در قیاس با گل و بول بود، بلکه یک جور احساس محکومیت میکنم، محکومیت عجیب و بیمعنی و پوچ. فقط از خودم میپرسم چقدر بیشتر مادر قهوه بودم که در این دستگاه مادر قهوه ها توانستم تا حالا کارکس یعنی لاشه خود را بکشم. قیالود و کثیف به یک چیز قضا و قدری و شوم با خودش داره. جایی که منجلاب گوه هست دم از اصلاح زدن خیانت است. اصلاح زدن خیانت است. باید همه اش را در بس محکوم کرد و با یک تیپا توی خلا پرد کرد. و بالاخره در نامه 77ش نوشت که بی خود و بی جهت پاپه من می شوند و توی مجلات و روزنامه ها فحش می نویسند و مادر قهوه بازی در می آورند. با وجود اینکه سالهاش کنار نشسته هم باز هم دست بردار نیستن، مثل اینکه ارث پدرشان را می خواهند. تا اینجا درباره مسائل ذهنی و درونی هدایت حرف زدم و مسائلش درباره اجتماع و با اجتماعی که در آن می‌زیست با شواهدی از این نامه‌ها و نامه‌های دیگرش. می‌ماند مسائلش با خلقت و کائنات و با چون و چند بودن و نبودن و چراهایش و حرف و سخن‌های دور دوروبر این موضوعات که دست کم 5000 سالی است که بشر درباره آن تحمل کرده و حرف زده و در مواردی دعوا کرده، یعنی با خلقت و کائنات دعوا کرده. هدایت البته فیلسوف نبود، حتی اهل فلسفه هم نبود، یعنی از نوشته هایش اهم از داستان و نقد و نامه برمی آید که اصلا چیزی هم از اینجور چیزها نمی دانست. تا آنجا که من به یاد دارم هدایت فقط یک بار از یک فیلسوف معروف چیزی نقل می کند، آن هم نقل قولی است از چنین گفت زرتشت نیچه و آن هم درباره زنها. اما فکر و تحمل و بحث و داد و فریاد درباره مقولات آمدن و بودن و رفتن زیاد داره. این حرفها را در عنفوان جوانی به شکلی در مقدمه کتاب رباعیات خیام شروع کرده بود و آن را در مقدمه ترانه های خیام ادامه داد با تغییراتی اساسی که نشان تغییر اساسی آرا و در باره مسائل متافیزیکی مهم است. باقی در خیلی از روان داستان‌هایش متجلی می‌شود، طبعاً به صورت ضمنی. مثلا در داستان کوتاه بن‌بست، شریف ضد قهرمان داستان گاه به خود می‌گوید که باید این طور باشد یا کلماتی از این دست و به این معنا، یعنی به قول قدما تقدیر چنین بود. این باور هدایت به جبر و تقدیر هرچه از عمرش می‌گذرد و هرچه به درد و رنجش افزوده می‌گردد استوارتر می‌شود، چنان که در نامه 2 یا 3 آوریل 47 به شهید نورایی آن را صریحاً اعلام می‌کند.
مکتب فاتالیسم یعنی تقدیرگرایی که اخیراً به آن سر سپرده اید از همه سیستم های دیگر عاقلانه تر به نظر می آید. اقلن این تسلیت را به آدم می دهد که آنچه پیش بیاید از قدرت دوندگی بشر خارج است. در کف خرس خر کمپاره ای غیر تسلیم و رضا کوچاره ای. مثل اول این به تو خود هدایت ساخته. در اصل این ضرب المثل میگویند در کف شیوه نره خونخاری. و باز در یکی از آخرین نامه هایش به او به شهید نورایی مشغول قتل عام روزها هستم. هیچ جای گله و گونه هم نیست. چون موقعی میشود توقع داشت که نرم در میان باشد نه در مقابل هیچ. سر تا سر زندگی ما یک بد پوشسه یعنی حیوان تحت تعقیب برای شکار کردن بوده ایم. حالا دیگر این جانور حسابی خاکش شده، محاصره شده و حسابی از پای در آمده. فقط مقداری رفلکس به طرز احمقانه کار خودشان را انجام میدن. به جمالزاده هم در سال 1947 نوشته بود که مخلص سخت دچار فاتالیست شدن. این واقعیت برای کسانی که هدایت را اگزیستانسیالیست خواندند خیلی ایجاد اشکال میکنه. به این موضوعی است که با شوخی و خنده و هزل و ناسزا در توپ مرواری مطرح و تکرار می شود و با نهایت جدیت در نقد زندگی و ادبیات کافکا که بیشتر از پیام هدایت است در پیام در که بیشتر ادبیات کافکا که بیشتر از پیام هدایت است. در پیام کافکا برخلاف نامه های هدایت اصلا نام ایران و ایرانی نمی آید، نه صریحا و نه تلویحا. در این رساله به اصطلاح خودش از گله های مادر قاسمی اصلا خبری نیست. اما در عوض در مسئله آمدن و رفتن به قول خیام و بودن و نبودن به قول شکسپیر داد سخن می‌دهد. و این یک نمونه آن. آدمیزاد یکه و تنها و بی پشت و پناه است. پس لغزشی از ما سرزده که نمی‌دانیم. این گناه وجود ماست. همین که به دنیا آمدیم در معرض داوری قرار می‌گیریم. و سر تا سر زندگی ما مانند یک رشته کابوس است که در دندانه چرخهای دادگستری می‌گذرد. بالاخره مشمول اشد مجازات می‌گردیم و در نیم روز خفه‌ای کسی که به نام قانون ما را بازداشت کرده بود گزلیکی به قلب من فرو می‌برد و سکوش می‌شویم. دشقیم و قربانی هر دو خاموشند. به این ترتیب دوری که ولو به اختصار درباره مسائل هدایت با استفاده از نامه هایش به ویژه به سعید نورایی زدیم به پایان میرسه. گفتیم مسائل، اما مسئله مناسب تر است. مسئله ای که سه بخش بزرگ داشت، چنان که گفتم شخصی، اجتماعی و کیهانی یعنی خلقتی و کائناتی. نامه های هدایت به سعید نورایی طبعا با سفرش به پاریس در اوائل دسامبر 1950 به پایان میرسد. اما باز هم از اون نامه در دست است. نامه هایی که در آن 4 ماه اقامت در پاریس به دوستانش نوشته، به ویژه به ابوالقاسم انجوی و جمالزاده. اهمیت این نامه های آخر به ویژه در 2 چیز هم. یکی اینکه اوضاع و احوال هدایت را در آن 4 ماه آخر بازتاب میدهند. دیگر و خیلی مهمتر اینکه چگونگی سفر و خودکشی هدایت را روشن میکنه. افسانه‌ای وجود داشت که هدایت اصلا با قصد خودکشی به پاریس رفته بود. از جمله توجیهاتی هم که برای این افسانه ساخته بودند این بود که هدایت رفت در پاریس خودکشی کنه چون تهران را قابل نمیدونست. آفرینندگان این افسانه در نظر نگرفتند که کسی که مصمم به خودکشی است بلافاصله اقدام میکنه. چه رسد به اینکه ماه‌ها دوندگی کند، 2-3 ماه از اداره مرخصی استعلاجی بگیرد و کتاب‌هایش را بفروشد برای اینکه هزینه‌های اولیه مسافرت را بپردازد و حتی پس از رسیدن به پاریس هم خودکشی نکند، بلکه وقتی دید دوستش شهید نورایی که با دعوت و به امید او به آنجا رفته بود بیمار و مشرف به موت است، باز هم برای گرفتن گواهینامه طبی به امید تمدید مرخصیش به این در آن در بزنه و برای رفتن به ژنو
به جمالزاده و رفتن به لندن احتمالاً به فرزاد متوسل شود و بعد از آن که 4 ماه مرخصیش تمام شد و کار در فرانسه پیدا نکرد و حتی اجازه اقامتش هم تمدید نشد و از ژنو و لندن هم ناامید شد و خانوادهش هم بر اثر ترور ناگهانی شوهر خواهرش رزمارا غرق عزا شدند و دست کم در آن لحظه نمیتوانستند بار او را هم بکشند، بله بعد از همه اینها تازه دست خودکشی بزنند. شاید اگر هدایت در تهران مانده بود همان ماه‌ها یا سال‌ها خودکشی میکرد و هیچ گواهی بر این از نامه‌های آن زمانهایش به شهید نورایی بهتر نیست که دیدیم وضع خودش چطور بود و وضع اجتماعی و روابطش با دیگران چطور. به قول حافظ، بهر یک جرعه که آزار کسش در پی نیست زحمتی میکشم از مردم نادان که مپرس. در حالی که این بار با تحریف شعر حافظ همه ترکان لشکری و کشوری به جان آن درویش یک قبا افتاده بودند. هدایت نرفت به پاریس که خودکشی کنند، رفت به پاریس که از خودکشی بگریزند. ولی وقتی همه کوشش هایش به هیچ جایی نرسید و همه درها را بسته یافت و هیچ گریز و گزیری از بازگشتن به جایی که آن را کشور گل و بر خوانده بود نداشت و چاره‌ای جز ادامه زندگی در میان رجال‌هایی که دست از سرش بر نمی داشتند نماند، خودش را کشت.